خامنه ای از لحاظ سیاسی اگر مجلس روضه برگزار نکند او برایش هزینه خیلی عظیم تبلیغاتی دارد، لذا اینا مجبوره که برگزار بکند چون حکومتش حکومت مذهبیه. این دلیل بر بیزاری او از ابوبکر و عمر نیست، این دلیل بیزاری او از ابوبکر و عمر نیست. جان برادر، اگر شما واقعا میگید که خامنه ای براءت میجوید از ابوبکر و عمر، بفرما یک سخنرانی ایشان نشان بده، یک سخنرانیش نشان بده که بگوید قاتل، خدا لعنت کنه قاتل از زهرا سلام الله علیها. ابدا. من 2 سال پیش اعلام کردم، شما کجا بودی؟ در کدام سوراخ بودی شما؟ من 2 سال 3 سال پیش اعلام کردم از این شبکه آقای خامنه ای یک بار بگه خدا لعنت کنه قاتل از زهرا سلام الله علیها، من شبکه را میبندم. حرف من اصرارم کردم، چند مرتبه اعلانم کردم، نگفت یک بار. کجا گفته خامنه ای؟ نمیگوید خامنه ای براءت نمیجوید خامنه ای، بلکه بالعکس کسانی که براءت میجوین اونا را زندانی میکنه.